آزادی دین و بیان. آزادی دین چی معنی؟ یعنی آزادی دین صبح میتونی که هندو شوی، دیگر میتونی نصرانی شوی، شب میتونی که هیچ دین نداشته باشی. اینو میگه. بس برای تضمین این حقوق معماران قانون اساسی بر رسیدگی و کنترل بر قدرت هر کدام از شاخه‌های دولت، تساوی افراد در برابر قانون، دادگاه‌های بی‌طرف و جدایی دین و سیاست. جدایی چی؟ دین سیاست. اساس دموکراسی. در دموکراسی دین نیست. کسایی که میگه دموکراسی اسلامی خو میبینه، در خو زندگی میکنه، چون اساس دموکراسی نمیفکرشه. وقتی که دین داخل کردی، یگانه که میگه نیست ما دموکراسی رو چی میکنیم؟ کت اسلام یک جای میکنیم، شلغم شوروا جور میکنیم. تو میگه بیاد تو از دموکراسی ما چی جور کردیم؟ از دموکراسی ما چی جور کردیم؟ پیران مینیجوب تا اینجا میباشن. این میگه نه ما این اسلامی جور میگه، مینیجوب اسلامی تا پای باشه. این خود مینیجوب نشد. مینیجوب یعنی که از رام چی باشه؟ بالا باشه.